تو این ویدیو بچه‌ها ما قراره در مورد خود ایمپورت کردن یک فایل صحبت بکنیم، بیاریمش توی نرم افزار و ببینیم چه گزینه‌هایی داره، یه ذره با منوهاش آشنا بشیم و ببینیم توی این بخش پاور کوئری ادیتور ما چه کارهایی میتونیم روی دیتامون انجام بدیم. تو این ویدیو بچه‌ها ما قراره در مورد خود ابزارهای توی پاور کوئری ادیتور صحبت بکنیم، تبایی که بالا وجود داره. بریم با هم دیگه توی نرم افزار این موضوع رو چک کنیم. من امیر هنرمندم. تو این ویدیو بچه تو صحبت ما حول خود بخش پاور کوئری ادیتور یا همون ترانسفورم دیتاست. یه دیتایی رو وارد میکنیم و ببینیم چه آپشنای اون بالا منوهایی وجود داره که به ما کمک میکنه که بتونیم اون ETL رو خیلی راحت‌تر روی دیتامون پیاده سازی بکنیم. خب بخش اول ما میام از خود نیو سورس استفاده کنیم، از گزینه مایکروسافت اکسل استفاده میکنیم و سامپل سوپرستور رو فراخوانی میکنیم. اوکی میکنیم. صفحه نویگیتورمون میخواد باز بشه. صفحه نویگیتورمون باز شد. اینجا میام از اوردر و پیپل استفاده میکنیم با کلید مشترک خود ریژه. نگاه کنید بچه، اینجا نوشته کالم 1 کالم 2. یکی از مشکلاتی که ما توی ایمپورت کردن تو بخش ویژوالیزیشن برامون پیش میاد همینه. ما باید ریژنال منیجر و ریژر بیان روی رکورد، یعنی روی اون هدر اصلیمون قرار بگیرن. خب من میام اینجا اوکی میکنم. ایمپورت دیتا به سرعت انجام میشه. خب بخش اودرز هستش، نگاه کنید که خب هدراش کامله. بخش پیپل هستش که هدراش کامل نیست، درست نیست. حالا جلوتر در موردش کامل توضیح میدم. و هر کدوم از اینا ما هر بخشی از اینها مثل کوئری، منیج کالمز، روها، سورت ها، ترانسفورم ها، کامبین، اینا در موردش کامل توضیح میدیم. خب ببینید تو بخش هوم شما یه کلوز ان اپلای دارید و اپلای و کلوز. خب کارش چیه؟ شما اگر تغییری روی دیتا انجام دادی، کلوز ان اپلای بکنی، از این صفحه بخش پاور کوئری خارج میشید با نگه داشتن استپ های کاری که انجام دادید برای به روز رساندی اتوماتیک، چون قرار نیست دوباره بیاید همین کارا رو انجام بدید. خود نرم افزار براتون انجام میده و میبردتون توی مبحث ویژوالیزیشن برای ساخت ویژوال ها و داشبورد. گزینه دوم اپلای. همه چیزی که شما انجام دادید استپای کاری رو سیو میکنه ولی از اینجا خارج نمیشه. بخش بعدی کلوز هستش. خب توی کلوز شما میبندید، هیچ چیزی سیو نمیشه و هدایتتون میکنه به بخش ویژوالیزیشن. خب تو بخش نیو کوئریز اینجا رو اگر نگاه کنید ما یه بخش نیو سورس داریم، خب که دسترسی به اون کانکشن هایی که به دیتابیس ها، دیتا ست ها و AI هایی که آنلاین سرویس ها، همه اینها اینجا قابلیت رو بهتون میده که بتونید بهشون متصل بشید. بخش ریسنت سورس بخشی که شما وصل میشید به کانکشن های مختلف، تو خودش سیو نگه میداره. اینجا دقت بکنید بچه‌ها، حتی اگر دیتابیس هم داشته باشید اینجا با یوزر پسش براتون نگه میداره که نخواهید دیگه دوباره یوزر پس رو بزنید. و خب دیتا ست های مختلفی که دارید می‌بینید، مورم که بزنید باز هم یک صفحه، یک کادری براتون باز میکنه که تعداد کانکشن های خیلی بیشتری با اون مدت زمان زیادی که مثلا بهش وصل شدید رو بهتون میده. یه لیست کامل از تمام کانکشن هایی که تا الان کار کردید. بخش اینتر دیتا، خب ورود اطلاعات به چه دردی میخوره زمانی که شما نیاز دارید که یک دیتا با حجم کوچیکی رو وارد بکنید. گزینه اینتر دیتا گزینه خوبیه و میتونه خیلی بهتون کمک بکنه. خب تا اینجا موضوع رو داشته باشید. الان ما تو بخش هوم هستیم. بخش دیتا سورس ستینگز برای مبحثیه که سورس شما عوض میشه یا میخواید یک لول پرایوسی لولی قرار بدید. پارامتر برای این که شما از کاربر ورودی بگیرید یا یک ورودی بدید
یک خروجی رو بهتون به صورت داینامیک نمایش بده. بخش رفرش هستش که خود زیر مجموعش رفرش پریویو و رفرش آل و کوئریز ها مثل پرپرتیز، ادوانس ادیتور که زبان منیج هم که برای منیج کوئریزتونه که شما میتونید دیلیت، داپلیکیت و رفرنس رو به این دیتا و جدولتون بدید. بخش منیج کالم برای مدیریت ستونتون هستش، رو برای مدیریت رکورداتون هستش، سورت به صورت اسندینگ دیسندینگ. بخش ترانسفورم برای تغییرات از جمله مثل اسپلیت ها که خب مدل های مختلفی داره، جدا کننده است. یوز فرست رایز هدرز هستش که رکورد اول میاره بالا، برای این جدول گزینه درستی هست. ریپلیس ولیو برای جایگذاری یک مقداریه که شاید اشتباه وارد شده. کامبین ها برای ادغام جداول به هم به درد میخوره، حالا چه مرج کوئریز چه اپند کوئریز. AI اینسایت ها هم که ما کاری باهاش نداریم. بچه بخش ترانسفورم برای تغییرات روی همون ستون استفاده میشه. بخش اد کالم یک ستون جدید رو ایجاد میکنه. خیلی تفاوت دارن بچه با هم دیگه. ترانسفورم برای تغییرات و اعماد اون تغییرات روی اون ستونی که انتخاب کردید، اما اد کالم تغییرات رو توی یک ستون جدید بهتون میده. اگر قرار روی ستون جدید داشته باشید و ستون قدیمیتون هم داشته باشید، گزینه اد کالم گزینه جذابیه و از این میتونید استفاده کنید. ویو بخشی که شما میتونید بخش خود پاور کوئری رو دستخوش تغییر بکنید اونجوری که دوست دارید. خب پاور کوئری ستینگز، اگر اینجا استپ نداشتید، استپتون رفته بود، میتونید از تب ویو بزنید و به راحتی براتون میاره. فرمولا بار همین فرمولا باریه که این بادا وجود داره، میتونید برش دارید، میتونید بذارید، ولی خب معمولا بذارید بهتره چون بعدا ما نیاز بهش داریم. خب بالا رو نگاه کنید بچه‌ها، بالای هر ستون رو کالم رو نوشته ولید ارور. خب من میخوام کالم پروفایل بگیرم ازش. نگاه کنید وقتی کالم پروفایل میگیرید، اگر عددی باشه ستونتون، خب خیلی گزینه جذابیه. من برم یه ستون عددی رو بیارم. نگاه کنید سیلز رو. وقتی کالم پروفایل رو میزنید میگه تعدادش، ارورش، خالیش، یونیک بودن، زیرو، مینیموم، ماکسیموم، اوریج و استاندارد دیوییشن و یک توضیح از اون دیتا رو بهتون نشون میده که خیلی بهتون کمک میکنه که اگر دیتایی رو به عنوان میسینگ ولیوی رو وسط از دست دادید، بهتون کمک میکنه که بدونید از مینیموم باید استفاده کنید یا ماکسیموم. خب کالر دیستریبیوشن هم همون بالا به صورت هیستوگرامی بهتون نمایش میده که بتونید اون چولگیه رو پیدا بکنید. هر کدوم نخواستید برش میدارید. خب چون من نیازی ندارم فعلا پروفایل داشته باشم، تیکش رو بر میدارم. خب بخش پارامتر هست که خب تیکش رو بزنید باشه چون نیاز بهش داریم. go to column داره که خب اگر تعداد ستوناتون زیاد باشه خیلی گزینه جالبیه. در مورد بقیه گزینه ها هم جلوتر توی ویدیوهای مختلف در موردش صحبت کنید بچه ها. هر بخش رو جدا قراره براتون تو ویدیوهای مختلف من تو ویدیوهای مختلف بهتون بگم. اگر علاقه‌مند هستی به این نوع آموزش و خب آموزش های سلسله واری، حتما یوتیوب منو دنبال کن چون ما هر هفته 3 تا از این ویدیوها رو براتون قرار میدم که بتونید این مسیر آموزشیتون رو به راحتی ادامه بدید با تمام ریز جزئیاتی که توی پاور بی آی وجود داره. توی تولز بخشیه که شما میتونید به نوعی تریس بکنید خود پاور بی آی رو، بخشای مختلف که از میزان زمانی که گذاشته شده و بتونید یک رهگیری داشته باشید توی میزان پردازشی که روی بخش پاور کوئری دارید. بخش هلپ هم بخش آموزشیشه که خب میتونید یه دسترسی بهش داشته باشید. کامیونیتی خود پاور بی آی هستش، پاور بی آی فور دیولپر هستش، سمپل ها هستن. خب بخش ترینینگ، ویدیوی ترینینگش هستش که میتونید استفاده بکنید.